سلام دوستای من. تا حالا شده وسط نقاشی دنبال یه رنگ سبز خاص باشید ولی هیچ رنگ آماده‌ای روی پالت جواب نداده باشه؟ امروز قراره با هم یاد بگیریم که چطور انواع سبزها از سبز روشن گرفته تا سبز تیره و زمردی رو خودمون بسازیم. تو ویدیو بعدی میخوایم با هم نقاشی این درخت زیبا رو با رنگ‌هایی که امروز بهتون آموزش میدم نقاشی کنیم. پس کانال رو سابسکرایب کنید و نوتیفیکیشن رو فعال کنید تا از ویدیوهای جدید جا نمونید. همونطور که میدونید رنگ آبی پایه رنگ سبزه. ابتدا آبی فتالو رو با ترکیب آبی اولترامارین و سبز ویریدین میسازیم. این آبی پایه و همچنین آبی کوبالت و سرولین نقطه و پایه شروع برای سایر تون‌های رنگ سبز هستند. آبی کوبالت رو از ترکیب آبی اولترامارین و آبی سرولین به دست میاریم. با ترکیب آبی فتالو و زرد لیمویی یک سبز شفاف و براق میسازیم که برای جلوه‌های خاص عالیه. این سبز که همون سبز زمردیه با ترکیب آبی فتالوی بیشتر تیره تر میشه. با اضافه کردن رنگ زرد این رنگمون رو که یک رنگ زمردی هست درخشان‌تر و براق‌تر می‌کنیم. این رنگ درخشان و براق بیشتر برای برجسته سازی و جلوه‌های خاص استفاده میشه. به طور مثال برگ‌های براق یا انعکاس نور روی علم. با اضافه کردن رنگ سیاه رنگمون رو تیره‌تر می‌کنیم. سیاه ترکیب کنیم. بهترین ترکیب رنگ سبز پایه برای شروع کار ترکیب آبی اولترامارین با زرد کادمیوم هستش. این سبز نقطه شروع همه طیف‌های دیگه سبز هست. برای گرمتر کردن رنگمون کمی قرمز کادمیوم اضافه می‌کنیم و برای سردتر شدنش کمی آبی. این کار به نقاشی بعد و طبیعی بودن میده.
کافیه این سبز رو با سفید تیتانیوم ترکیب کنیم. این رنگ برای برگ‌های تازه و چمنی که در نور آفتاب قرار گرفته عالیه.
دیدید که فقط با چند رنگ ساده میتونیم 10 طیف سبز رو بسازیم. تمرین کنید تا چشمتون به ترکیب رنگ ها عادت کنه. اگر این آموزش براتون مفید بود حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و نظرتون رو تو کامنت ها بنویسید. منتظر ویدیوهای بعدی ما برای آموزش ترکیب رنگ روغن باشید. ممنون از نگاهتون. خدا نگهدار.